سلام، چطورین؟ چه خبرها؟ بعد از 2 هفته بالاخره اومدم ویدیو بسازم. اصلا وقت نمیشد، یادم کاروبار داشتم. حالا براتون تعریف میکنم. ولی این ویدیو یه ویدیوی خوبیه. چرا؟ چون من هزینه زندگیمون رو ماه پیش اومدم نوشتم، اکسل کردم. بعد الان میخوام به شما کامل با جزئیات نشون بدم که شما ببینید چه ماه گذشته چقدر هزینه زندگیمون شده. یه دستتون بیاد که ببینید چه جوریه، چه خبراست. پس بشین ویدیو رو تماشا کن، لایک و سابسکرایب هم یادت نره بزن. بریم که برم سراغ اکسل یه توضیح بدم در مورد خودمون، لایف استایلمون. اینو در نظر بگیرید که ما مدل زندگیمون خرید کلیه. یعنی مثلا وقتی یه چیزی تخفیف میزنه، چه اونو احتیاج داشته باشیم چه احتیاج نداشته باشیم میخریمش. پس ما اکثر خریدامون، اکثر مواقع چیزایی که میخریم مثلا مثل مواد شوینده، مثل دستمال کاغذی، چه میدونم چیزای اینطوری و ما توی آف میخریم، تخفیف میخریم. برندایی هم که میخریم خب نسبت به مثلا چند سال پیش شاید برامون این مهم بود که حالا مثلا این چیز مناسب بخریم، مثلا ارزون بخریم. ولی الان چیزایی که میخریم چیزایی با کیفیت میخریم. خب یعنی درسته توی تخفیف میخریم ولی سعی میکنیم بهترینش رو بخریم و اینا، مثل قبلا نیست. چون خب میدونید که اول مهاجرت شرایط زندگی یکم متفاوت‌تر، آدم محتاط‌تر مثلا خرید میکنه، محتاط‌تر رفتار میکنه. اینم گفتم بهتون بگم. دیگه این که میخواستم بگم این که مدل ما اینطوریه که موزیک نمیذاره حرف بزنم، میکروفونم هم یادم رفته با خودم بیارم. حالا برم خونه اکسل رو باز کنم صدا بهتر میشه. ببخشید اگه صدا خوب نیست، ولی حالا گفتم یه توضیح کوچولویی بدم بهتون. اینطوریه که ما هزینه‌ای که میکنیم، حالا خورد و خوراک، پوشاک، اینا برای ما حساب شده است. یعنی در ماه مثلا یه مبلغی رو ما پس انداز میکنیم. مثلا فرض کن میگیم از درآمدی که داریم 5% مثلا میتونه هزینه پوشاک باشه، 5% مثلا میتونه هزینه رستوران باشه، مثلا 25% باید سیو باشه. خب اینو مثال میزنم. یعنی مدل ما این مدلیه. یعنی الان هزینه‌ای که میخوام بهتون نشون بدم، حالا ممکنه به چشی یکی کم بیاد، به چشی یکی زیاد بیاد، نمیدونم، هر کسی فرق میکنه. ولی یعنی ما الان این روش رو که پیاده میکنیم که مثلا درصد بندی میکنیم نسبت به درآمدمون که هر مبلغی رو کجا هزینه کنیم، برای ما خیلی خوب بوده. قشنگ فرق داشته نسبت به مثلا 2 سال پیش که این کار رو نمی کردیم، چون خب بلد نبودیم. حالا بیشتر یعنی به یاد گرفتیم کارو. پیشنهاد میکنم که شما هم این کار رو بکنید. یعنی نسبت به ورودی که دارید حتما بدونید، حتما بشینید نسبت به لایف استایلتون، مدل زندگیتون، خواسته هاتون برنامه ریزی کنید. اگه قراره که مثلا 1% رو سیو کنید، حتما اونو سیو کنید. یعنی فکر کنید اصلا اونو ندارید. مثلا فرض کن شما 30,000 لیر مثلا درآمدتونه، حالا هر کی به چیز خودش 30,000 لیر درآمدتونه. بگی که آقا از این 30,000 لیر من 25% نه 20% نسبت به شرایطم باید ذخیره کنم، یا نه مثلا از درآمدم اینقدر هزینه رو میذارم، مثلا 15,000 لیر اجاره خونمه باید بذارم کنار، آب و برقم هم بذارم کنار. بعد از اونی که اونا رو ازش کم کردم، حالا اینقدر مبلغ باید ذخیره کنم. اینو در نظر بگیرید که اکثر آدمایی که پیشرفت مالی میکنن، پیشرفت مالی میدونی منظورم چیه؟ منظورم اینه که مثلا امسال
پراید داره، سال دیگه مثلا 206 داره، یا امسال مثلا فلان گوشی داره، سال دیگه مثلا فلان گوشی تونسته کنه. دلیلش اینه که این تقسیمات رو به درستی چیز کرده، انجام داده. برای ما هم اینجوری بوده، طبق تجربه بقیه اومدیم کار تست کردیم، جواب داد. خب حالا این از این. شما مگه تجربه در مورد خرج و مخارج زندگی دارید؟ حتما بگید، به اشتراک بذارید، چون این مبحث واقعا خیلی مهمه. من یادمه همیشه مثلا به ما میگفتن که اون مقدار پولی که در میارید به کنار اینکه اون پول رو چجوری خرج کنید خیلی مهمتر از مبلغیه که دارید در میارید. منم به این قضیه رسیدم. حالا شما مگه تجربه‌ای دارید؟ که حتما دارید. بالاخره شما هم کسایی که الان دارن ویدیو رو میبینن یا زندگی مستقله یا دارن یا دانشجو هم، هر کی تجربه خودش رو داره. حتما کامنت بذارید، نظرتون رو بگید، تجربه تو به اشتراک بذارید. هم به درد من میخوره، هم به درد بقیه‌ای که این ویدیو رو میبینن. حالا بزن بریم ببینیم داستان از چه قراره. گفتم چیزایی که میخریم برنداشون برندای خوبیه، یعنی برندای معمولی نیست. دلیلش اینه که من ویدیوهایی که در مورد هزینه‌های زندگی میگیرم معمولا میرم ارزون ترین رو بردارم. مثلا از میگروس که میرم خرید میکنم، برند خود میگروس رو بردارم که از همه ارزون تره. منظورم اینه، یعنی الان اگه میبینید هزینه زندگی خورد و خوراک ما فلان قسمته، به خاطر اینه، یعنی میخوام اینو توضیح بدم که چیزایی که میگیریم چیزای متوسط رو به بالا از نظر کیفیت و اینا. دلیلش این بود، چون اگه مقایسه کنید با ویدیوهای هزینه زندگی که من ارزون ترین چیزا رو برداشتم، اینطوری نیست توی در مورد هزینه‌های خودمون. خب الان میخوام برم که بهتون اکسل ماه گذشته رو نشون بدم که ببینید ما چقدر هزینه کردیم. البته این خیلی هم کامل نیست، ولی من سعی کردم هرچی که بوده رو وارد کنم، بتونم یه جزئیات و دیتیلی بهتون بدم، دستتون بیاد که چطوریه. حالا بریم روی اکسل کامل بهتون نشون بدم. خب اینجا که میبینید اولین گزینه خوراکه که تقریبا 14500 تا بوده. خب این ببینید ما خوراکامون رو همیشه، یعنی مایحتاج خونمون رو همیشه کلی میخریم. خب توی این هزینه آره یه سری چیزایی هست مثلا میوه و ماست و این چیزایی که روزانه استفاده میشه. یه سری هزینه ها مثل دستمال کاغذی و چه میدونم صابون و ایناست که خب ما وقتی کلی میخریم، یا مثلا چه روغن لیتری و اینا صرفا واسه همون ماه استفاده نمیشه. پس اینو در نظر بگیرید که این مبلغ یه مبلغیه که صرفا مختص اون ماه نمیشه. می‌خواستم اینو بهتون توضیح بدم. گزینه بعدی که می‌بینید پوشاکه. خب ببینید ما هزینه‌مون طوریه که ما هر ماه هزینه پوشاکمون، یعنی هر ماه هزینه‌ای برای پوشاک نداریم. یه ماه ممکنه 10,000 لیر بشه، یه ماه ممکنه مثلا 100 لیر بشه، اصلا هزینه‌ای بابت پوشاک نکنید. که الان هم می‌بینید روی اکسل هزینه پوشاک هزینه چشمگیری نیستش که اینجا وارد کردم. هزینه بعدی هزینه قبضات که خب یه جورایی بخوای با بقیه هزینه ها مقایسه کنی به چشم ما ایرانی ها خیلی میاد، ولی خب الان میبینید 2070 لیره تقریبا، که واسه ما حدودا بین 2 تا 2,500 میشه. حالا بعضی وقتا حالا یه ذره میشه کمتر، یه ذره بیشتر میشه، بستگی به مصرفمون داره، ولی توی همین حدوده دیگه، کمتر نمیشه. هزینه رستوران برای ما توی هر ماه واقعا متفاوته. اینجا که الان میبینید مثلا در 480 لیر، خب من قطعا خیلی چیزاشو وارد نکردم کامل، ولی خب ما اگه یه غذایی هم از بیرون سفارش بدیم بیاریم تو خونه کنیم، اون تو هزینه رستوران میزنیم و اینا، که اونم باز هزینه زیادی نیست. هزینه بعدی هزینه حمل و نقله که من اینجا هم بنزین موتور رو در نظر گرفتم، هم هزینه کارت اتوبوس که میزنیم، که اینو در نظر بگیرید. ما ماشین نداریم و برای کسی که ماشین داشته باشه خب این هزینه خیلی بیشتره، به اندازه یه بچه هزینه داره. چرا؟ چون شما هم هزینه بنزینتون خیلی زیاده، الان حدودا 43-44 لیره لیتری،
همین که هزینه خود ماشینم خیلی زیاده، هم بیمه داره، همین که سرویس داره و اینا دیگه کسایی که ماشین دارن میدونن. پس هزینه‌ای که شما برای حمل و نقل باید در نظر بگیرید طبق وسیله‌ای که دارید باید بدونید. اما اینو در نظر بگیرید حمل و نقل برای ما چون که مثلا من خودم الان این ماه سر ماه، یعنی ماه آگست سر کار نمیرفتم، خب زیاد کارت نمیزدم، یا اینکه کلا مثلا من چون با سرویس میرم زیاد کارت نمیزدم، ولی واسه کسایی که هر روز میرن سر کار و کارت میزنن، از حمل و نقل عمومی استفاده میکنن، خیلی بیشتر از این میشه. یعنی حداقل باید 1300 لیر بابتش در نظر بگیرید، چون الان برای راههای مثلا واسه اتوبوس‌های معمولی نفر 17 لیر و خورده‌ای باید پرداخت کنید. یه سری اتوبوس‌ها که مسیرهای دور میرن حداقل باید 30 لیر 31 2 لیر بابتش پرداخت کنید که حالا این بستگی به مسیر متفاوته. البته ناگفته نماند که حمل و نقل توی ازمیر هر یه بار که کارت میزنید تا 90 دقیقه به ازای 3 بار که دوباره بخوای کارت رو مجدد بزنی، یعنی به ازای 3 بار ترانسفر رایگان حساب میکنه. این قضیه هست. مثلا شما الان اگه محل کارتون تا خونتون مثلا زیر 90 دقیقه باشه و شما یه بار کارت بزنی، با همون یه بار کارت 17 لیری که میزنی میرسی به محل کارت. این قضیه هم باید در نظر بگیرید. آرایشی و بهداشتی هم که میشه مثلا حالا وسایلی مثل شامپو یا حالا هزینه بابت آرایشگاه رفتن و سلمونی و اینجور داستانا که برا ما تقریبا حدودا همین میشه، بیشتر از این نمیشه. هزینه مشروب هم یا حالا مثلا حالا همون آبجو، حالا اگه مهمونی بدیم بخوایم مشروب بذاریم و اینا متفاوته، ولی هر ماه حدودا همین قده، بیشتر از اینا نمیشه، جز این که مثلا حالا توی اون ماه چند تا مهمونی داده باشیم و اینا، یا مثلا حالا چه جایی رفته باشیم بخوایم هدیه مشروبی بدیم و اینا متفاوته، ولی حدودا همین حده، به خاطر که ماهایی هم هست که ما اصلا هزینه بابت مشروب نمی کنیم. خب هزینه بعدی میشه هزینه وسیله خونه. این هزینه هم برای ما هر ماه یکم متفاوته. بعضی ماها ما اصلا همچین هزینه نداریم، بعضی ماها خب ممکنه بیشتر باشه بستگی به چیزایی که بخریم، مثلا قابلمه بشقابیه، چون هم اینجور هزینه هاست که اینم متفاوته. درآمد که بمونه کنار. قسط، ببینید ما ماهانه بابت چیزایی که خرید کردیم با یه سری قسط پرداخت میکنیم. مثلا چون فرض کنید که جارو برقی خریدیم، لپتاپ خریدیم، بابت اینا قسط پرداخت کنیم که من این قسط رو تو همون هزینه آوردم. یعنی چون مثلا خریدش مال ماهای پیش بوده دیگه، مثلا من اینجا وارد نکردم، ولی الان مثلا فرض کنید که حداقل ما ماهی بین 5000 تا 7000 تا هم قسط پرداخت میکنیم بابت چیزایی که قبلا خریداری شده. این قسطی نیستش که مثلا ما رفتیم رستوران کارت کشیدیم یا چه میدونم رفتیم خرید مایحتاج خونه کردیم، نه، این قسطیه که ما وسایل گنده خریدیم. خب این از این. مسافرت هم که حالا این هزینه‌ایه که بازم میگم بستگی به فصلش و تایمش متفاوته، که ما چون ماه گذشته مسافرتی نداشتیم خب من وارد نکردم. هزینه آخر هزینه متفرقه. می‌خواستم راجع به این یه توضیحی بدم. ببینید هزینه متفرقه کلا هر ماه بین 10 تا 12 هزار لیر برای ما پیش میاد. متفرقه مثلا چی؟ مثلا فرض کنید ماه قبل مثلا من انگشتم چیز شد، خبر در جریانی که با بلندر به مشکل خورد، مثلا من 7000 لیر ما هزینه کردیم. خب این یه هزینه‌ایه که ما پیش بینی نمی کردیم و اتفاق افتاده و بابتش هزینه کردیم. یا مثلا چه میدونم هزینه مثلا اقامتمون بود، مثلا یه ماه شد 8000 لیر، یه ماه شد 16000 لیر. خب اینا هزینه هاییه که هر ماه به شکلای متفاوت برای ما پیش میاد، یعنی برای همه پیش میاد و جزو هزینه‌ای که نمیشه پیش بینیش کرد. مثلا 2 ماه گذشته من مثلا 17000 تا هزینه ترم دانشگاه شد که ما اصلا پیش بینیش نمی‌کردیم، چون اصلا فکر نمی‌کردم که قبول بشم، ولی خب اتفاق افتاد.
این مبلغ مثلا بین 10 تا 12,000 من میانگینش رو گرفتم اینجا نوشتم. مثلا الان ماه گذشته حدود 12,000 خورده برای ما بوده. این مبلغ متفاوته. سال پیش من پارسالم اکسل رو می نوشتم، حالا دست و پا شکسته، چون معمولا یکی 2 ماه که می نویسم دستم میاد که مثلا ماهانه ما توی این سال داریم چقدر هزینه میکنیم. مثلا این هزینه برای ما پارسال بین 5 تا 7,000 لیره. خب الان تقریبا 2 برابر شده. خب پس شما توی هزینه هاتون حتما باید اینو در نظر بگیرید که براتون اتفاق میفته، یا یه مریضیه، یا یه مهمونی باید بدید، یه سفری ممکنه اتفاقی براتون پیش بیاد که نمیتونید پیش بینیش کنید، یا مثلا چه میدونم. حالا در هر صورت اینو باید در نظر بگیرید. خب حالا جمع هزینه ما توی ماه گذشته چقدر شده؟ شده 34,216. جمع همه این چیزایی که براتون توضیح دادم که حالا به جزئیات چطور بوده. یعنی هزینه ما برای یک ماه که ماه گذشته من سعی کردم با جزئیات بنویسم، حداقل 34,000، یعنی امکان نداره از این مبلغ کمتر باشه. اینو باید در نظر بگیرید که ما اجاره خونه نمیدیم. یعنی فرض کنید ما هر چقدر درآمد داشته باشیم، این 34,000 تا حداقل باید بین 15 تا 20,000 تا براش اضافه کنیم اگه بخوایم اجاره بدیم، چون اصلا خونه اصلا دیگه زیر 15-16,000 لیره وجود نداره توی ازمیر. حداقل ازمیر که من میدونم مثلا گیر نمیاد. اضافه میکردیم میشد مثلا هزینه زندگی ما. خب پس ما اجاره خونه نمیدیم، ماشین نداریم، هزینه ماشین نداریم که خودش جداست، بچه نداریم، هزینه بچه مثل مدرسه و لوازم تحریر و حالا داستانایی که یه دونه بچه داره که مثلا بخواد حالا بابتش خرج بشه نداریم. پس ما این هزینه رو نداریم و این هزینه 2 نفرن که هیچ کدوم از این داستانایی مثل بچه و اجاره خونه و اینا رو هم نداره. خب من میخواستم که یه دید کلی بهتون بدم. اولا که برای خودم جالب بود، البته من قبلا هم میگم که این مینوشتم میدونستم، ولی مثلا این هزینه سال پیش مثلا شاید میشده 15,000 تا، الان قشنگ کامل 2 برابر شده. حالا دیگه شما در نظر بگیرید که الان دوباره سال بعد که دوباره ژانویه میشه و اینا دوباره این هزینه ها همه اضافه میشه بهش. امیدوارم که به کارتون اومده باشه، تونسته باشم بهتون اطلاعات مفید داده باشم. اینا رو حتما با زندگی خودتون مقایسه کنید، چون میگم مثلا من آدم میشناسم که ماهی بگم شاید 3,000 لیره فقط هزینه آرایشگاه رفتنش میکنه. خب که ما این هزینه رو نداشتیم، یا هزینه مشروب، یا هزینه رستوران. بازم میگم این یه چیز کلی بودش که مثلا حالا من ماه پیش سعی کردم که هرچی که خرج میکنیم رو بنویسم. امیدوارم خوشتون اومده باشه، به کارتون اومده باشه، بتونید قشنگ مقایسه کنید، دستتون اومده باشه چی به چیه. اگه سوالی چیزی در مورد هزینه ها دارید حتما توی کامنت ها بنویسید، شما هم نظرتون رو بدید. اگه تجربه ای دارید در مورد هزینه هاتون توی کشورهای دیگه، اگه کشورهای دیگه زندگی میکنید بیاد مقایسه کنید به که این تو چه مثلا الان ارزون گرونه واسه 2 نفر چطوری. حتما نظرتون رو بگید، برای من خیلی مهمه. تجربیات شما به بقیه خیلی کمک میکنه. امیدوارم خوشتون اومده باشه. به امید موفقیت تک تکتون. خدا نگهدار و شاد باشید.